سلام بچه‌ها، خوش اومدید به یه پارت دیگه از آموزش بلندر. تو این پارت میخوام براتون مدل سازی ماه رو بذارم. توی پارت قبلی من براتون سیاره زمین رو گذاشتم که لینکش این بالا میذارم، میتونید برید سر بزنید و ببینید. خب قبل اینکه اصلا بریم سراغ مدل سازی، شما باید اون تکسچر ماه رو از توی گوگل دانلود کنید. همینجا من تکسچر مون ناسا رو شما سرچ میکنید و همین سایت اولیه شما میزنید و از همینجا اینجا که دو تا تکسچر داره، از همینجا بزنید روی دانلود آپشن، این سایزهای مختلفش میاد. از همینجا دانلود میکنید، این کالر اصلیشه و از این قسمت دیسپلیسمنت رو هم حتما باید دانلود کنید. اینجا روی همین دانلود آپشن رو بزنید. از اینجا میتونید همین این رو بزنید، دقیقاً 16 پی پی دی رو که 31 مگابایت هست رو همین رو میتونید دانلود کنید. خب اما برسیم برای خود ما. شیفت A رو میزنم، UV Sphere رو وارد میکنم، اینجا بزرگش میکنم. میتونم از همینجا کنترل 2 رو بزنم بهش ساب دیوایت بدم، یا اینکه از قسمت مودیفایر ها بهش ساب دیویژن سورفیس رو همینجا اعمال کنم، مقدار 2 تا رو بهش میدم. راست کلیک و شید اسموث رو هم میزنم. روی این من میزنم آبجکتمون، از قسمت متریال روی نیو متریال میزنم. از این قسمت خب من اون تکسچرایی که دانلود کردم از همون سایتی که بهتون گفتم، برای سایت ناسا هستش. این بیس کالر رو که این میشه با کیفیت 4K هم هست، این رو من وارد میکنم اینجا، لینکش میدم به بیس کالر. خب از قسمت موتور رندر اینو میذارم روی سایکل، این روی جی پی یو یا همون کارت گرافیک اکسپریمنتال. قسمت متریال هم از قسمت ستینگ این رو دیسپلیسمنت رو روی جفتش بذارم، بامپ اند دیسپلیسمنت. خب اما اون یکی تکسچر که مربوط به دیسپلیسمنت هستش رو همینجا درگ اند دراپ میکنم اینجا. خب من وارد این تب شیدینگ بشم که قشنگ من ببینم دارم چیکار میکنم، بزرگ بشه برام. اینجا شیفت A رو میزنم و دیسپلیسمنت رو سرچ میکنم. خب این رو هم حتما بچه بذارید روی نان کالر. این رو من به هیت متصلش میکنم و این رو هم به دیسپلیس. از اینجا هم من مقدار 0.150 یا اینکه البته اینجا باز باید ببینم چقدر میخوام. 0.0 رو من سری قبل که گذاشته بودم، الان من وارد رندر بشم. آره اینو حالا باز میشه کم و زیاد کرد. مثلا اگه من اینجا اینو من یه خورده بزرگتر کنم، یه خورده حالا آره جزئیاتش باز بیشتر میشه، ولی خب زیادم نباید بشه چون یه همچین شکلی به ما میده. این باید اندازه باشه. میبینید اون جزئیات ماه رو دقیقاً به ما نشون میده. خب از قسمت لایت ها هم من اینجا روی این رو روی سان میذارم، روی 1000 تا فکر میکنم اوکی باشه. بعد از این قسمت هم اینو روی ورد میذارم و این استرینگ رو میذارم روی 0 که اون فضای تاریک رو به ما بده. خورشید ما کو نه اینجاست. البته این روی 5000 هم بذارم. آره این هم اوکی هستش. خب ببینید من اینجا یه تکنیک بهتون میدم. دوربین من الان اینو من اینجا بیارمش بالاتر، نه همینجا من ببینید دوربین من اینجاست. خب اگه من دوربین رو بخوام به صورت دلخواه اونجایی که ویوی من هست بیارم، کافیه اینجا کنترل آلت 0 رو بزنم. ببینید دوربین دقیقا میاد اینجا، اونجایی که دقیقا میخوام، که دوباره نرم روی این کلیک کنم و دوربین رو بچرخونم. خب من این واسه رندر گرفتنش اینو اینجا رو خورده تنظیمش کنم، یه رندر هم ازش بگیرم ببینم چه جوری میشه. از قسمت تنظیمات رندر این رو بیارمش روی 128 و یه رندر ازش بگیرم ببینیم. خب همونطور که میبینید ما میتونیم خیلی راحت با همچین جزئیاتی خیلی سریع ماه رو درست کنیم. توی ویدیو قبلی هم که بهتون ساخت سیاره زمین رو نشونتون دادم. به کانال حتما سر بزنید، ویدیو رو اگه دوست داشتید لایک کنید و توی قسمت کامنت حتما نظراتتون رو بنویسید، من حتما پاسخ میدم. تا یه ویدیو دیگه میبینم.